درود بر شما. تو بیشتر مواقع وقتی یک بخشی قطع میشه یا یک مسیر، ما این بخش رو تراش میدیم، اینجا رو هم تراش میدیم و این دوتا رو به هم متصل میکنیم که روش کاملا درستی. پس اولین کار اینه که من این بخش رو تراش بدم تا لایه مس دیده بشه. این بخش رو تمیز میکنم. خب این قطعی خیلی ساده است، ولی امکان داره مسیرهای پیچیده دچار قطعی بشن. حالا برای ترمیم این بخش کافیه این سیم رو اینجا لحیم کنم، سر دوم سیم رو اینجا. ولی تو بیشتر مواقع این سیم حرکت میکنه. این روش درسته. حالا یه روش دیگه هم براتون میگم که اینم خیلی راحته. ما به جای اینکه سیم رو مستقیما اینجا لحیم کنیم، اول سعی میکنیم سیم رو ثابت کنیم. تو این مسیر نیازی نیست، ولی اگر مسیر طولانی تره و پیچ و خم داره، این روش دوم بهتر. باید چیکار کنیم؟ حالا من برای همینجا فعلا همین دوتا پایه کناری رو انتخاب میکنم. اینجا رو لحیم میکنم. حالا میام اول سیم رو اینجا لحیم میکنم. بخش دومم بستگی به طولی که میخوام در اینجا. بخش اضافهش رو قطع میکنم. حالا میتونم این سیم رو طبق مسیر در اینجا سیم کشی کنم، که البته من اینجا کمی سیم کوتاه گرفتم. این حالت راحت تره. کمی سیم رو جا به جا کنم. دوباره اینو تنظیم میکنم. حالا میتونم لحیم کاری رو انجام بدم. حالا بخش اضافه رو قطع میکنم. خب این روش فرقی با روش اول نداشت، ولی اگه شما هم مثل من لرزش دست دارید، بهتره که سیم رو اول بین دو نقطه ثابت کنید و بعد طبق مسیر اونو تنظیم کنید. تو این مسیر اصلا نیازی به انجام این کار نبود، ولی اگه مسیر بلنده و مخصوصاً پیچ و خم داره، این حالت راحت تر. ممنونم که ویدیو رو نگاه کردید.